have no code, Cabal. Out of that one thing, what's best for me? Round 1. Fight! شاید خیلیا کابال رو به خاطر ظاهرش یک از ربات‌های مورتال کامبت 3 میدونستن، اما اون یک کاراکتر کاملا مستقله، کاراکتری که بنا به دلایلی نقاب به چهره کشیده تا در موقعیت مناسب روح از بدن حریفاش جدا کنه. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جذاب درباره کاراکتر محبوب کابال. اولین حضور کابال تو بازی مورتال کامبت 3 بود. قرار بود بیشتر شبیه یک کاراکتر سندمن یا مرد شنیتور باشه. اصلا بر اساس این ایده استیج بیابون که استیج کاراکتر جیت هم هست استیج کابال شد. همچنین قرار بود خیلی قوی تر از بقیه کاراکترها باشه. کابال 2 تا شمشیر خم داره که باهاشون میتونه کامبوهای پشت سر هم بزنه، ولی در مراحل انتهای ساخت بازی مورتال کامبت 3 یکم ضعیف ترش کردن که خیلی با بقیه کاراکترها از لحاظ قدرت فرق نکنه. تو طرح‌های اولیه کابال قرار بود یه کوله پشتی داشته باشه و یه پالتوی بلند بپوشه، ولی سازنده‌ها گفتن که پالتوی بلند مشکل ساز میشه چون تو حرکت بازیگرهای موکب اختلال ایجاد میکنه، پس طرحشو عوض کردن. اما وقتی بازی مورتال کامبت دیسپشن ساخته شد، سازنده‌ها بالاخره تونستن کابالو شبیه طرح اولیه‌شون در بیارن. بازیگر کاراکتر کابال تو بازی مورتال کامبت 3 ریچارد دیویزیو همچنین کاراکتر کینو رو هم تو این بازی هم تو اولین شماره مورتال کامبت بازی کرده. یکی از فینیشرهای معروف کابال تو بازی مورتال کامبت 3 اونیه که وقتی ماسکشو برمیداره طرف مقابل با دیدن چهره کریهش روحش از بدنش جدا میشه. برای اجرای این فیتالیتی تو نسخه سگا جنسیس باید از فاصله نزدیک این دگمه ها رو به ترتیب بزنید. وای 3 بار بی زد. جالبه که تو بازی مورتال کامبت 11 هم میشه این فیتالیتی کابال رو اجرا کرد. Brutality. Can't anyone stop me? در فیلم مورتال کامبتی که در سال 2021 منتشر شد، کابال هم حضور کوتاهی داره و در جریان مبارزه با لوکنگ شکست میخوره. لوکنگ هم فیتالیتی معروف اژدهاش رو روی کابال اجرا میکنه. تو مورتال کامبت ددلی الاینس معلوم میشه سلاح‌های کاراکتر موادو همون قلاب‌های خم کاباله، به خاطر اینکه بر اساس داستان بازی موادو قبلا سلاح اصلی کابال رو ازش دزدیده بوده. اما جالبه که تو بازی بعدی که مورتال کامبت آرماگدن باشه هر دوی این شخصیت‌ها حضور دارن و موادو هنوز همون قلاب‌های خم کابال رو در اختیار داره. اما دلیلش اینه مسلماً هر کاراکتر تو مورتال کامبت باید یه سبک مبارزه مخصوص به خودش داشته باشه. اگه به موادو یه سلاح دیگه میدادن شاید یه عده از طرفدارا خوششون نمیومد، واسه همین دیگه تغییرش ندادن. تو خط زمانی جدید بازی مورتال کامبتی که سال 2011 منتشر شد، کابال که عضو نیروی پلیسه توسط کینتارو دچار سوختگی شدید میشه. به همین دلیله که الان یه ماسک تنفسی میپوشه. اما تو خط زمانی اصلی کابال به خاطر حمله گروه مرگ شاوکان مجبور میشه این ماسک رو بزنه تا چهره نافرمش رو بپوشونه. حرکت فینیشر انیمالیتی یا حیوانی کابال در بازی مورتال کامبت 3 اینطوریه که اون به یک کرگردن اسکلتی تبدیل میشه. این موجود در واقع یه جونور افسانه‌ای چینی به نام کیرینه. تو بیوگرافی لباس دوم کابال تو مورتال کامبت دیسپشن یه داستانی از بازگشتش به کلن اژدهای سیاه و برخوردش با 2 شخصیت دیگه به اسمهای هوک و موادو تعریف میشه. تو این بیوگرافی گفته شده که کابال تحت تاثیر هوک یه مبارز آشوب طلب و مخرب بوده و ازش الهامات زیادی گرفته. هوک جون کابال رو بعد از یه شکست وحشتناک نجات میده. موادو یعنی یه عضو دیگه از کلن اژدهای سیاه به کابال خیانت میکنه
میکنه و قلاب‌های خم معروفش رو ازش میدزده. با وجود خیانت موادو، هوک کابال رو راضی میکنه که دوباره به اژدهای سیاه ملحق بشه. تو تصویر لباس دوم کابال رو میبینیم که پیروز کنار جسد بیجون موادو در حالی که یکی از قلاب‌های خم کابال تو سینشه ایستاده. این نشون میده که کابال بعد از اینکه دوباره قوی میشه با موادو روبرو میشه و احتمالاً اونو میکشه. تو بیوگرافی گفته شده که کابال بعد از اینکه دوباره به اژدهای سیاه میپیونده موفق میشه 2 عضو جدید به اسمهای کبرا و کیرا رو با موفقیت استخدام کنه. کابال یه شخصیت فرعی از انیمیشن مورتال کامبت لجندز سنو بلایند که در سال 2022 منتشر شده. تو این انیمیشن اون یکی از اعضای قبیله اژدهای سیاهه و به عنوان دست راست کینو خدمت میکنه، هرچند که جاه طلبی داره و میخواد که این قبیله رو ترک کنه تا باند خودشو تشکیل بده. نکته جالب اینه که تو این انیمیشن اسکورپین با کابال مبارزه میکنه و با برداشتن ماسکش و دمیدن آتش جهنم به سمت کابال، یعنی همون فیتالیتی معروفش، موفق میشه شکستش بده. توی نسخه اولیه مورتال کامبت اسپشیال فورسز قرار بوده شخصیت کابال به عنوان یکی از رئیس‌های گروه اژدهای سیاه معرفی بشه. حتی یه سری عکس مطبوعاتی و مدل 3 بعدی اولیه از کابال برای این نسخه وجود داره که هنوزم میشه تو بازی پیداشون کرد. تو بازی مورتال کامبت شاولین مانکس یه مأموریت فرعی وجود داره که میتونین توش کابال رو از ویسلند یا سرزمین خشک و بی آب و علف نجات بدین. کابال توی این مأموریت به لهجه ایالت‌های جنوبی آمریکا صحبت میکنه و ظاهراً این همون ایده‌ای بوده که برای کابال تو بازی مورتال کامبت اسپشیال فورسز در نظر گرفته بودن. ادبون اخیراً در جواب یکی از هوادارا که تو توییتر پرسیده بود آیا کاراکتر کابال به بازی مورتال کامبت 1 اضافه میشه، گفته نه، اضافه نمیشه. قلاب‌های کابال اول قرار بوده برای باراکا تو مرحله پیش تولید بازی مورتال کامبت 2 طراحی بشه. بعدها از این قلاب‌ها به عنوان سلاح‌های اکشن فیگرها یا آدمک‌های شخصیت‌های مورتال کامبت که تو سال 1995 وارد بازار شدن استفاده شد. این اکشن فیگرها اگه پولمپ و دست نخورده باشن کلکسیون بسیار ارزشمندی به حساب میان، چون دیگه نمونهشون تو بازار پیدا نمیشه. تو پایان مربوط به کابال تو بازی مورتال کامبت آرماگدن، وقتی کابال با قلاب‌هاش کاراکتر بلید رو شکست میده، قلاب‌هاش به تیغه‌های خشم انتقام تبدیل میشن و یه جورایی بوست میشن. در انتها وقتی کابال با موادو بالای هرم مبارزه میکنه، هر دوشون قلاب‌های کج تو دستاشونه. این یعنی اینکه موادو هم قلاب‌هایی مثل کابال در اختیار داشته، در حالی که در انتهای بازی ددلی الاینس مشخص شد که موادو شمشیرهای کابال رو برداشته بوده. به هر حال کابال برنده میشه و موادو چون نمیتونه شکست رو قبول کنه، هاراکیری یا خودکشی به سبک سامورایی انجام میده. شاید اون لحظه که کلر و لیان از هم جدا شدن و قرار شد تو اداره پلیس راکون سیتی دوباره همدیگر رو ببینن، هرگز نمیدونستن که دارن وارد جایی میشن که قرار اتفاقات بخش مهمی از فرانچایز رزیدنت ایول توش رقم بخوره. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 30 فکت جذاب درباره اداره پلیس راکون سیتی.